تا حالا در وارداتی دیده بریم با هم دیگه ببینیم چجوری. این در قفلی که ازش استفاده شده قفل 14 زبون ایمولتیه. اینجا در قفل میشه، اینجا در قفل میشه، اینجا در قفل میشه، بالا درم قفل میشه. از لحاظ امنیتی بیشترین امنیت داره حالا تو قفلای دیگه. بعد روزت اومدیم روزت ضد برش راش زده که دیگه کامل اصلا از لحاظ برشی هم دوست که میاد بخواد برش بزنه نمیتونه کامل برش بزنه. پشت این ورق کامل ورق آهن کار شده، کامل استانداردهای در ضد سرقت رعایت شده. یعنی من خودم تقریبا 2 هفته این شرکت بودم که بتونم تاییدیه بگیرم که خیالم راحت بشه بیارم، یعنی نمایندگیش رو بگیرم. تقریبا 2 هفته من اونجا بودم که بتونم این نمایندگی رو بگیرم. این در ارومیه ساخته میشه، کار ترکه، رنگ ترکه. بعد فقط فلز فولاد مبارک آلیاژیه که داره صادر میشه. اومدیم برای اینکه حالا چهره کار قشنگ‌تر بشه رنگ دکور الان کارش فکر. اونجا میتونم بیام ببینم این کارو. این کار بلوار دانشجو جنب رستوران ساعت خفی.